سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور و صد سر حال باشین. در مورد بیت کوین صحبت میکنیم. چرا ما میگم بیت کوین سعودی است و چرا بیت کوین میتونه که در چند ماه پیش روی تا بالاتر از 100,000 دلار امریکایی باشه. فکت های را براتون میگم، دیتا های اقتصادی را براتون میگم که همگی ازی بیانگر ازی است که بیت کوین سعودی است و امروز بازار نزولی را که شما میبینین بعد از اینکه خبرهای خوب هم آمده ولیکن قیمت پایین رفته. چرا این قیمت دستکاری که دارید و چرا شما باید بیت کوین امی حالا بخرین؟ البته یک قسمت از بیت کوین شما از دست دادین. بازار سعودی را در ویدیوهای یوتیوب مثلا ببینید، تاریخ های قبلی را 1 سال پیش ویدیوهایش ببینین که گفته بودم چگونه شما میلیونر میشین با ارزهای دیجیتال، یا در یوتیوب تا نوشته کنین چگونه میلیونر شویم با ارزهای دیجیتال. در یوتیوب ما 1 سال قبل من 16700 یا 500 بیت کوین یک دانش بود که گفتم بازار بیت کوین سعودی است و بیت کوین رشد میکنه. ما زمانه بود که بیت کوین میخریدم و تا فعلا هم بیت کوین دارم. چند روز پیش 2 دانه بیت کوین خریدم که امروز براتون نشون میدم چند دانه بیت کوین گرفتیم و قیمت های چند گرفتیم و کدام قیمت ها را برای بیت کوین ما زیر نظر دارم. حتما متوجه باشین چون بازار اینا دستکاری میکنن. در ویدیو قبلیم برای شما قیمت بیت کوین 38000 بود که برای شما گفتم که بیت کوین دستکاری شده رایسته و بلاک راک خریده رایسته. بلاک راک شما میفهمین کی است و چی کار انجام میده. پس لطفا گول از این مردم ها را نخورین و هوشیار خود باشین و هوشیار پول خود باشین. میبینیم که چرا شما باید فعلا بیت کوین بخرید. اولین روزی که ترید میشد در تاریخ چند بوده؟ تاریخ 12 جنوری. البته این نشان میده 4.6 میلیارد دلار حجم خورده، یعنی یک حجم خیلی بالاست که داخل ETF امریکا هست. فیوچرز شما داشتیم BTC 1 یا BTC SME هست که گروپ SME داخلشون ترید میکنه، ولیکن در ETFش یا اسپاتش که از فعلا 4.6 میلیارد دلار حجم خورد، یعنی خرید فروش به این اندازه بوده که یک حجم خیلی خوب برای بازارش هست. و همون قسمه که ببینین من اینجا برای شما گرفتیم، یعنی هایلایت کرده میشه چقدر بیت کوین بلاک راک شاید بخره با خاطر ETFش. وقتی ببینین این یک اینستیتوت است که برای مردم یا مثلا یک بانک نظر بگیرین، یک شرکت در نظر بگیرین که برای مردم میخواد که چی بته؟ بیت کوین بفروشه و تمام سهام‌های دیگه که مانند اپل است، مایکروسافت است که حجم بسیار بزرگش یادم داره و زیر مجموعهش یعنی وینگارد است و زیر مجموعهش البته نیست و در زیر مجموعه از استاک امریکا را تقریبا امرای وینگارد، امرای یک چند تا دیگه هستند که 80-85% مکمل پولای استاک امریکا را از یاد تشکیل میشه. فکر کنم اگر اشتباه نکنم 85 کم زیاد است، یعنی یک حجم خیلی بزرگ از استاک امریکا اینا دارن. پس حال بیت کوین هم آمده. اول اینا باید بیت کوین داشته باشن که برای مردم سودا بکنن، ETF سودا بکنن و بیت کوین پیش خود نگهداری بکنن. اینا از ما تو که هوشیارتر هستن، قبل از اینکه قیمت بیت کوین به بالا برسه اینا خود خرید میکنن. با این معنی نیست وقتی که قیمت بیت کوین 100,000 شد که باز اینا باور بکنن بیت کوین بالا میره بعدش اینا بخرن. نه خیر، اینا در قیمتای میخرن که شما نمیخرید. ما و شما میترسیم و ما نمیخریم، اینا تقریبا فیکس دمو قیمت اینا میرن میخرن. بریم ببینیم که چقدر بیت کوین نیاز داره که بخره. در یکی از خبرهایی که ما دیدم براتون بعدش هم میگم چقدر دقیقاً نیاز داره که بگیره. بلاک راک 2 میلیارد دلار باید بگیره، در اوایل باید بگیره. خبرهایی که فعلا در آماده است در بازار توییتر ماست، داخل توییتر که به نام بیت کوین سکوپ است، نوشته است که 11439 دانه بیت کوین با مبلغ 497 میلیون دلار میشه بلاک راک خریده و فعلا چقدر نیاز داره؟ 2 میلیارد نیاز داره. یعنی در حال خریدن هست، خریدار روی سر بازاری که مفتری میخره. چند وقت پیش دیتا ما دیدم که از کوین بیس یک حجم خیلی بالای از بیت کوین خارج شده بود که یعنی مقیاس میشه یا مثلا میتونی که حدس بزنی که تمام از این خود بلاک راک است، چون یک حجم خیلی بزرگ از بیت کوین از داخل صرافی کوین بیس برآمده که میتونه تنها بلاک راک باشه. و در چند ماه گذشته اگر ببینین تتر یا USDT، تیتر میگن، تتر میگن، تتر میگن، هر کس هر نام میمونه، منت شده رئیسه. میلیاردها دلار جدید داخل USDT منت شده است. اینا چی است؟ کی است؟ چرا اینا منت میکنن؟ اینا ببینن اینستیتوت ها، کمپانی های بزرگ مانند بلاک راک، وینگارد یا دیگر نامهایی که هستن، اینا از
نمیفهم از یوزیتی یا از تیتر میرن میخرن، یعنی پول برشون میتن که تیتر بر از اینا روان میکنه. اینا نمیرن مثلا از کارت بانکی، ویزا کارت، ماسترکارد استفاده نمیکنن، اینا مکمل میرن میخرن. یا بیت کوین میرن از گریسکیل میخرن که هر قدری که بخواین میتونن برش بفروشن، چون گریسکیل بیت کوین یک حجم فکر کنم اولین یا دومین است که حجمی را که فعلا بیت کوین داره. پس ما به این نتیجه میرسیم که اینا در حال خرید هستن. بازار رو به پایین آمده، واگرایی داریم. همگرایی نه، واگرایی به این معنی است که ارزش واقعیش باید امروز بلند میرفت ولیکن پایین رفته. چرا پایین رفته؟ به خاطر که اینا اول میخواین که مردم رو بترسونن و از پیش مردم بیت کوین هایشون بخرن، یعنی خبرهای بد بیارن یا حجم فروش داخل مارکت زیاد بکنن که همگی هیجانی شون و فومو بگیرن، یا اینکه ترس بازار داشته باشن که اینا بفروشن که اینا جمع بکنن. چون تا زمانی که فروشنده وجود نداشته باشه خریدار نیست. یعنی اینا باید بفروشن که خریدارا بخرن، که مانند بلاک راک، وینگارد است، ایتوگو است یا دیگه چیزایی که هستن یا فیدلیتی است. اینا نیاز به خرید دارن، باید فروشنده باشه. اگر ما بیت کوین خود یک تا 10 تا 20 تایی که دارم ما نفروشم، کس از پیش ما خریدن نمیتونه. تو اگر نفروشی کسی از شما خریدن نمیتونه. زمان خرید میتونه که شما در صرافی برین و بفروشین بیت کوین های خود و اونا اوردرهای خرید ماندن مکمل میخرن. چی وقت برای شما میفروشه؟ وقتی که ما طرف فومو گرفته. فومو چی وقت میگیره که بیت کوین 1 لک شوه. مثل که 16000 بود کسی نمیخرید، 17000 20000 کس نمیخرید. وقتی 40 50000 شد بی بی سی در موردش خبر جو کرد، نمیفهم بلومبرگ، همه طرف ببینی که در مورد بیت کوین گپ میزنن، در مورد ETF بیت کوین گپ میزنن که بیت کوین میره به طرف 50000 که رفت در بازار امریکا 49 چند صد خورده نزدیک 50000 در بازار امریکا دید بیت کوین، 49000 در بایننس بیت کوین دید. چرا؟ به خاطر که مردم فومو کرده بود، خریدارای خرد و ریزه داخل بازار زیاد شدن، اینا با فروش ادامه دادن. اونا اگر حجم زیاد داره میفروشن، امگیره بترسونن، بعدش اساسا خرید میزنن از پیشون. پس لطفا متوجه باشین که فروشایی که امروز شده رئیس و کارهایی که امروز میشه، اینی یک قسم دستکاری به نظر من میخوره و من خودم بیت کوین خریده رو هستم. ببینین صرافی OKX هم است. در پایین وقتی ببین من یک دانه بیت کوین در قیمت 43254 دانه خریدیم که از او پیش هم خریدم. در اینستاگرام خود میمونم، اینستاگرام حتما دنبال بکنین. اینجا همچنان ما فیوچرز بازی کردم که $3590 برام مان، 27% فایده گرفتم. از بازار بیت کوین برآمدم که اونجا ما سل گرفته بودم، پوزیشن ما گرفت، پس دوباره اینجا بای زدم و فایده‌ای که برای من میمونه را جمع میکنم، مکمل میرم چی میکنم، بیت کوین میخرم، دوباره اسپات و هولدش میکنم. چرا حالا ما یک دونه بیت کوین خریدیم؟ سوال اینجاست که ما به نظر شخصی خودم که کار شخصی خودم است که من انجامش میتم، بیت کوین آیندهش سعودی است. چون وقتی پای این شخص داخل بازار باشه و پای کسایی که بزرگای بازار هست که مثلا این شخص بالا تقریبا فعلا اینجا نوشته است که لری فینک 9 تریلیون دلار داره فعلا پیش زیر اسید خود داره، یعنی زیر مجموعش 9 تریلیون دلار است. ایلان ماسک اینقدر پولدار نیست که ایلان ماسک همین پولدارترین شخص دنیا، نخیر، این آدم پولدارترین است، تریلیونر است، میلیاردر هم نیست، میلیونر هم نیست، تریلیونر است. یعنی تقریبا 9 تا 10 تریلیون دلار زیر دستش است. یعنی وقتی این میگه در مورد بیت کوین گپ میزنه و میگه بیت کوین میتونه که از تورم تو را دور نگاه کنه و از طلای دیجیتالی است و فلان بسمدان، پس دیگه نمیفهم منتظر چی هستی. بریم چارت ببینیم که چارت برای ما چی میگه. اما قسمی که میبینید تایم فریم روزانه است، این بازار امریکا است. تایم فریم روزانه رو شما ببینید یک روند سعودی بیت کوین که داره، اینجا کفا که قیمت رشد کرده و اینجا هم سقف است که قیمت میتونه واکنش نموده. حالا فرض کنیم بیت کوین از اینجا میخواد رشد بکنه، پس دوباره بیایم مثلا 37 38 هزار، اینجا هر چیز امکان پذیر است. از اینجا پس دوباره رشد پایین بالا پایین، یک وقت متوجه میشه قیمت ها $200,000 آمریکایی شده این سقف. اگر اینجا به 180,000 تقریبا $200,000 آمریکایی یک دانه بیت کوین میشه. این ویدیو مرا مکمل ببینین و در چند سال پیش روی یا 6 ماه یا 1 سال یا 2 سال یا 3 سال پیش روی شما خود دیدین که بیت کوین 1 لک بالاتر معامله خود شد، چون پای بزرگای بازار فعلا داخل بیت کوین در آمده. مناطقی که ما بخوایم بیت کوین باز دوباره بخرم مناطق است از 39,000 است که اینجا می باشه. مناطق است که یعنی ارزش خرید بیت کوین اینجا خیلی زیاد است، چون گپ داریم، گپ SME است. اینجا اگر گپ پر شود قیمت بیت کوین 39,000 40,000 میتونه قیمت از اینجا یک پامپ دیگه را برای خود بگیره. اینجا برای شما ما میخوایم نشان بتون بشه.
میتونه قیمت اینجا بیاید و اینجا یک یا مثلا چی بگم براتون، اگر رنج اینجا بزنه یا این که بیای اسپایک از اینجا پس دوباره قیمت بتونه بالا بره، یا این که اگر اینجا هم شکستانده قیمت رفت رو و پایین رفته، جای دومه که من بیت کوین بخرم 33 35 هزار بین محوطه می باشه و این محوطه ما باز دوباره بیت کوین خریدار هستم. یعنی بیت کوین فعلا دارم، اگر قیمت بتونه پایین بیاد دوباره میخرم، زیادتر میخرمش. اگر که بالا بره منتظر می باشم تا در پول بکاتر در جایی که بخوایم بیت کوین خود سودا بکنم. و در یوتیوب حتما میمونم وقتی که بیت کوین خواست سودا بکنم براتون ویدیو خود جور کردم، هم اینستاگرام خود میمونم، پس حتما سابسکرایب داشته باشین که ویدیوهای ما را ببینین. پس ما قیمت های بیت کوین در قیمت های 40000 41000 41500 49000 در این قیمت ها ما بیت کوین خود خریدم اگر بفته پایین، و اگر هم نفته بیت کوین دارم و بیت کوین سعودی است. شما ببینید داخل یک کانال قرار داشتن، فعلا در سقف کانال دیگه داریم، از همون خاطر بازار واکنش شده در منطقه عرضه شدید بیت کوین قرار داریم. اینجا منطقه عرضه شدید است، یک بار بازار واکنش نشان داده. از اینجا که وقتی بازار افتیده بود قیمت رفت کجا رفت؟ 68% 70 تقریبا رفت پایین، 15000 16000 رفت. و در اون قسمت کسایی که اینجا خریدن، کسایی که اینجا خریده بودن سر به سر از اینجا ورود زدن، یعنی خروج زدن، که یعنی سر به سر نه نقص نه فایده. بعد از مدت یک سال یک و نیم سال پس دوباره برآمدن که اگر بیت کوین پس دوباره به قیمتای 33000 یارا ببینه، ما بعد از این لانگ میکنم بیت کوین تا کجا؟ اولین جایی که میبره تا قیمتای 70000 ما بیت کوین لانگ میکنم، به خاطر که بیت کوین میتونه همون قسمی که میبینید لوگوهای کلاسیک اگر متوجه باشین سر و شانه میباشه اینجا مثلا، یا برم دقیقه از اون نباشین، چیزایی که هست که خاطر فعلا کارآمد نداره. ولیکن ما این مناطق تقاضایی که بیت کوین ما کشیدیم 38000 39000 40000 در این محوطه ها ما لانگ میگیرم و در محوطه های مثلا 70000 البته لانگ اسپات میگیرم. اینجا هم پس دوباره ما از بازار خارج میزنم، به خاطر که میفهم بیت کوین سعودی است و بزرگای بازار داخل بیت کوین آمده. بس خلاص اما قسمی که اگه بیایم ما چک بکنیم دلار که دلار به کدام وضعیت قرار داره، دلار ببینید. اما قسمی گفتم روندش روند نزولی است. اگر هفته وار ما چک بکنیم دلار روندش نزولی است فعلا، سقف و کف پوینتر. اگر کف دیگه پوینتر بزنه به این معنی است که بیت کوین از بالای 50000 هم رد میشه، رو به بالا میره. دیجیتال یعنی گولد میگه، یکی طلای واقعی یکی طلای دیجیتالی که است که بیت کوین طلای دیجیتالی خطاب میکنه. این شخص تریلیونر است و یعنی باز هم نمیتونم درک بکنم کسایی که بیت کوین نمیخرن پول دارن و کسایی که منتظر هستن بیت کوین فکد اپ شه و بره پایین. نمیفهم بیت کوین 200 و 500 برن بخرن یا بیت کوین های 2000 و 3000 برن بخرن. نمیفهم یک وقت پای شخص یا آقا داخل شوه ما خودم رسک کردیم و خریدیم، شاید برای بیت کوین دیگه هم پایین شوه، ولیکن وقتی گپا را میشنوی سرمایه گذاری نمیکنی، بعد از 6 7 ماه بعد که بیت کوین 1,70,000 80000 دیدی، بعدش پشیمانی دیگه چی سود داره که تو بگی ای کاش ما وقت میخریدم، ای کاش ما میکردم، ای کاش ما هیچ وقت یعنی به درد بخور ما نبوده. همیشه وقت ای کاش گفتیم و رفتیم کار انجام دادن نتونستیم. توییتر ما اگر خواستین دنبال بکنین داخل توییتر ما شدین 316 نوشته کردین، من بعدش ببینیم ما باز توییتر میمونم. ترس دیروز خرید 19 دسامبر بود که قیمت گفته بودم خرید زدین، یعنی یک نشانه عزیزه که خرید باید بزنین. ترس از بازار که ترس بود باید بخرین، بازار که در طمع بود باید بفروشین. همیشه وقت این کار است که همیشه وقت باید انجام بدین. بیت کوین ETF به شدت در راه است، تایید همزمان چندین ETF در آستانه است. دادگاه آماده به اجباری SEC است، یعنی دادگاه مجبور می ساخت SEC را که قبول بکنه. پس این میفهمیدیم که قبول میشد ETF بیت کوین. و ما قسم این ریزش یاد کی بود؟ بعد رقم ریزش در راه است. قیمت بیت کوین وقت 34000 بود که اینجا گفتم. بعد رقم ریزش به این معنی است که چارت سرچپه است که چارت از اینجا پس دوباره قیمت تا 48 50000 اینجا بازار دانستیم که رشد بکنیم. پس حتما داشته باشید ما را داخل اینستاگرام، داخل توییتر، تا هر آپدیتی که میشه از بازار ما برای شما بگذارم و شیر کنید با دوستایتان ویدیوهایی که میفهمین آموزنده است. خداوند یار و مددگار همه شما.